سلام دوستان خوبم. در این قسمت برنامه میخوایم بررسی کنیم که چطوری میتونیم پاسپورت منقضی شده خودمون رو در سفارت‌های ایران در خارج از کشور تمدید کنیم. ما رو لایک و سابسکرایب کنید و اون دکمه زنگوله رو بزنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما مطلع بشید. پس با من همراه باشید. بعد از داستان کرونا، سفارت‌ها و کنسولگری‌های ایران در تاریخ 1/7/2020 معادل 11 تیر ماه 99 برای جلوگیری از ازدحام جمعیت و بالا بردن سطح ایمنی مردم اطلاعیه‌ای را منتشر کردند با این مضمون که مراجعین پس از دریافت کد رهگیری از سامانه میخک و دریافت نوبت از نشانی سایتی به نام appointment.mfa.ir میتونن با دریافت یک نوبت فقط برای یک کار، مثلا با یک نوبت فقط برای گواهینامه یا با یک نوبت فقط برای پاسپورت اقدام کنن. افراد نمیتونن با یک نوبت به تمام امور کنسولی خودشون بپردازن، بلکه برای هر اقدامی باید یک نوبت جداگانه دریافت کنند. مراجعینی که اصل مدارک آنان مثل شناسنامه، کارت ملی، کارت پایان خدمت در ایران موجود است، ابتدا نسبت به ارسال کپی برابر اصل آن از طریق مراجعه بستگان به وزارت امور خارجه و یا دفاتر آن در استانها اقدام و سپس نوبت دریافت کرده و به سفارت‌ها و یا کنسولگری‌ها مراجعه نمایند. برای تعویض گذرنامه هم ابتدا بایستی کد رهگیری از سایت میخک دریافت کنید. نوبت رو هم که گفتم از سایت appointment.mfa.ir دریافت می‌کنید. اصل شناسنامه، گذرنامه قبلی، کارت ملی، کارت اقامت یا همون کیملیک پناهجویی، اصل کارت پایان خدمت و یا معافیت، اجازه پدر برای افراد زیر 18 سال، 4 قطعه عکس 6x4 تمام رخ پشت سفید بدون کلاه و عینک و خانم‌ها مثل همیشه با حجاب کامل و البته تاکید می‌کنم عکس‌ها باید جدید باشند و همینطور واریز مبلغ 100 یوروی ناقابل به حساب 338 538 68 خط تیره 5001 نزد بانک زراعت ترکیه برای افراد بالای 18 سال و 50 یورو برای افراد زیر 18 سال تعرفه سال 2020 سفارت ایران در ترکیه هستش که بایستی پرداخت شود. لازم به ذکر است بدون هیچ گونه ترسی دوستان پناهجو میتونن به سفارت مراجعه کنند. البته از برخی از پناهجویان کیس آنها پرسیده می شود که معمولا اکثریت به صورت کلی فقط میگویند که به خاطر مشکلات اجتماعی مهاجرت کردند. دیده شده که سفارت به افرادی که دینشان را عوض کرده و یا سیاسی هستند به صورت سلیقه‌ای عمل میکنه و از دادن پاسپورت جدید امتناع میکنه. برای آبرین غیر مجاز کمی قوانین فرق داره. آبرین غیر مجاز باید 80 یورو به دو قسمت 35 یورو و 45 یورو به همان حسابی که اعلام شد در بانک زراعت واریز و فیش اون رو تحویل کنسولگری و یا سفارت ایران بدن. سرکنسولگری پس از دریافت مدارک، کد رهگیری و فیش‌های واریزی مراتب رو از تهران استعلام میکنه و در طول یک ماه اگر استعلام شما مثبت باشه و مشکلی نداشته باشید میتونید با در دست داشتن مدارک اعلام شده و پرداخت 200 یورو دیگه به صورت ناقابل مجددا در بانک زراعت پاسپورت خودتون رو دریافت کنید. لازم به ذکر برای بارگذاری مدارک در سامانه میخک به آدرس mikhak.mfa.gov.ir باید تمام مدارک خودتون رو که در این فیلم اعلام کردم به صورت اسکن شده با فرمت JPG با حجم 300 کیلوبایت بارگذاری کنید و اگر اون رو بلد نیستید باید مدارک خودتون رو از طریق کافی نت ها و یا دوستانتون برای سفارت و کنسولگری ارسال نمایید. خب دوستان، در این برنامه متوجه شدیم که چطوری میتونیم پاسپورت خودمون رو دریافت بکنیم. در برنامه بعد به گواهی تولد خواهیم پرداخت. اگر این برنامه مفید بود در اشتراک گذاری آن جدا کوشا باشید. با لایک و سابسکرایب و همینطور زدن دکمه زنگوله میتونید از جدیدترین ویدیوهای من مطلع بشید. پس تا برنامه بعد، خدا نگهدار.